چو بشنید شاهی جهان کد خدای، پیامی دو فرزندی ناپاک رای. یکایک به مردی گرانمایه گفت، که خورشید را چون توانی نهفت. نهانی دلی آن دو مردی پلید، ز خورشید روشنتر آمد پدید. شنیدم همه هرچی گفتی سخن، نگه کن که پاسخ چی یابی زبون. بگوی آن دو بی شرمی ناپاک را، دو بیدادی بدمهری بی باک را. که گفتار خیره نیرزد به چیز، از آن در سخن خود نرانیم نیز. اگر بر منوچهرتان مهر خواست، تنی ایرجی نامورتان کجاست. که کامی دد و دام بودش نهفت، سرش یکی تنگ تا بود جفت. کنون چون از ایرج بپرداختید، به خون منوچهر برساختید. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سر نهاده کلاه. ابا گرز و با کاویانی درفش، زمین کرده از نعل اسپان بنفش. سپهدار چون قارنی رزم خواه، چو شاپوری نستوه پشتی سپاه. به یک دست شیردوش جنگی به پای، چو شیروی شیرافژنی رهنمای. به دستی دیگر سرو شاهی یمن، به پیش سپاه اندرون رایزن. درختی که از کین ایرج بروست، به خون برگ و بارش بخواهیم شست. از آن تا کنون کین او کس نخواست، که پشتی زمانه ندیدیم راست. نه خوب آمدی با دو فرزند خویش، که من جنگ را کردمی دست پیش. کنون زان درختی که دشمن بکند، برومند شاخ برآمد بلند. بیاید کنون چون هژبری ژیان، به کین پدر تنگ بسته میان. ابا نامداران لشکر به هم، چو سامی نریمان و گرشاسپ جم. سپاهی که از کوه تا کوه جای، بگیرند و کوبند گیتی به پای. و دیگر که گفتند باید که شاه، ز کین دل بشوید ببخشد گناه. که بر ما چنین گشت گردان سپیر، خیرت خیره شده تیره شد جای مهر. شنیدم همه پوزشی نابکار، چی گفتی آن جهانجوی نابردبار. که هر کس که تخم جفا را بکشت، نه خوش روز بیند نه خرم بهشت. گر آمرزی شاید ز یزدان پاک، شما را ز خون برادر چی باک. هر آن کس که دارد روانش خرد، گناه آن سگالد که پوزش برد. ز روشن جهاندارتان نیست شرم، سیه دل زبان پر ز گفتار نرم. مکافات این بد بر هر دو سرای، بیابید از دادگر یک خدای. سه دیگر فرستادنی تخت عاج، بدین زنده پیلان و پیروزه تاج. بدین بدرهای گهر گونه گون، نجوییم کین و بشوییم خون. سری تاجداران فروشم به زر، که نه تاج باد و نه تخت و نه فر. سری بی بها را ستاند بها، مگر بدتر از بچه اژدها. که گوید که جان گرامی پسر، بها می کند پیرگشته پدر. بدین خواسته نیست ما را نیاز، سخن چند گوییم چندین دراز. پدر تا بود زنده با پیر سر، از آن کین نخواهد گشادن کمر. پیامت شنیدم تو پاسخ شنو، یکایک بگیر و به زودی برو. فرستاده کان هول گفتار دید، نشستی منوچهر سالار دید. بپژمرد و برخاست لرزان ز جای، همانگه به زین اندر آورد پای. همه بودنی ها بر روشن روان، بدید آن گرانمایه مردی جوان. که با تور و با سلم گردان سپیر، نه بس دیر چین اندر آرد به چیر. بیامد به کردار بادی دمان، سر پر ز پاسخ دل پرگمان. ز دیدار چون خاور آمد پدید،
به هامون کشیده سراپرده دید. بیامد به نزدیک پرده سرای، به پرده درون بود خاور خدای. یکی خیمه پرنیان ساخته، ستاره زده جای پرداخته. دو شاه دو کشور نشسته براز، بگفتند کامد فرستاده باز. بیامد همانگاه سالار بار، فرستاده را برد ز شهریار. نشستنگه نو بیاراستند، ز شاه نوایین خبر خواستند. بجستند هر گونه آگهی، ز دیهیم و از تخت شاهنشهی. ز شاه آفریدون و از لشکرش، ز گردان جنگی و از کشورش. و دیگر ز کردار گردان سپهر، که دارد همه بر منوچهر مهر. بزرگان کدامند و دستور کیست، چی مایستشان گنج و گنجور کیست. فرستاده گفت آنکه روشن بهار، ندیده است بیند در شهریار. بهار است خرم در اندر بهشت، همه خاک عنبر همه زر خشت. سپهر برین کاخ و ایوان اوست، بهشت برین روی خندان اوست. به بالای ایوان او راغ نیست، به پهنای میدان او باغ نیست. چو رفتم به نزدیک ایوان فراز، سرش با ستاره همی گفت راز. به یک دست پیل و به یک دست شیر، جهان را به تخت اندر آورده زیر. ابر پشت پیلانش به تخت زر، ز گوهر همه طوق شیران نر. تبیره زنان پیش پیلان به پای، ز هر سو خروشیدنی کرنای. تو گفتی که میدان بجوشد همه، زمین با آسمان برخروشد همه. خرامان شدم پیش آن ارجمند، یکی تخت پیروزه دیدم بلند. نشسته برو شهریار چو ماه، ز یاقوت رخشان به سر بر کلاه. چو کافور موی و چو گلبرگ روی، دل آزرم جوی و زبان چرب گوی. جهان را از او دل به ترس و امید، تو گفتی مگر زنده شد جمشید. منوچهر چون زاد سروی بلند، به کردار طهمورث دیوبند. نشسته بر شاه بر دست راست، تو گفتی زبان و دل پادشاست. ز آهنگر آن کاوه پرهنر، به پیشش یکی رزم دیده پسر. به پیش اندرش قارن رمزن، به دست چپش سرو شاه یمن. چو شاه یمن سرو دستورشان، چو پیروز گرشاسپ گنجورشان. شمار در گنج ها ناپدید، کس اندر جهان آن بزرگی ندید. همه گرد ایوان دو رویه سپاه، به زرین عمود و به زرین کلاه. سپهدار چون قارن کاویان، به پیش سپاه اندرون کاردان. مبارز چو شیروی درنده شیر، چو شاپور یل ژنده پیل دلیر. چو بندند بر کوهه پیلروز، هوا گردد از گرد چون آبنوس. گرایند ز ما به جنگ آن گروه، شوند کوه هامون و هامون چو کوه. همه دل پر از کین و پرچین بروی، به جز جنگشان نیست چیز آرزوی. بر ایشان همه برشمرد آنچه دید، سخن نیز کز آفریدون شنید. دو مرد جفاپیشه را دل ز درد، بپیچید و شد رویشان لاژورد. نشستند و جستند هر گونه رای، سخن را نه سر بود پیدا نه پای. به سلم بزرگ آنگه تور گفت، که آرام و شادی بباید نهفت. نباید که آن بچه نره شیر، شود تیز دندان و گردد دلیر. چنان نامور بی هنر چون بود، کش آموزگار آفریدون بود. نبیره چو شد رایزن با نیا، از آن جایگه بردمد کیمیا. بباید بسیچید ما را بر جنگ، شتاب آوریدن به جای درنگ.
ز لشکر سواران برون تاختند، ز چین و ز خاور سپه ساختند. فتاد اندر آن بوم و بر گفت و گوی، جهان بدیشان نهادند روی. سپاهی که آن را کرانه نبود، بدان بود که اختر جوانه نبود. دو لشکر ز توران به ایران کشید، به هفتان و خود اندرون ناپدید. ابا ژنده پیلان و با خواسته، دو خونی به کینه دل آراسته.